بسم الله الرحمن الرحیم والحمد لله رب العالمین. حدثنا ابو حمزة الصومالی عن علی بن الحسین علیه السلام. حضرت فرمود القول الحسن یثر المال، سخن نیکو مال دنیا را برای انسان زیاد میکنه. و ینمر رزق انسان رو زیاد میکند و نما میدهد. و ینسع فی الاجل، اجل انسان رو به تأخیر میاندازد. و یحبب الی الاهل، انسان رو در میان اهل خود و خانواده خود محبوب میکند. اینا همه آثار دنیایی قول حسن است، سخن نیکو. و یدخل الجنه، اینم اثر اخرویشه که اون رو انسان رو به بهشت میکشانه. این صفحه 50 از کتاب اعمالی.